مر آدم علی نبینا و علیه و علیه السلام بکربلاء و عثر فی الموضع الذي قتل فیه الحسین صلوات الله علیه حتی سال الدم من رجله. ساله عربی نه که چند قطره خون در آمد، جاری شد، این زخم بزرگ برداشت باشه. و سأل ربه عن ذلك. خود این روایت ها بحار غیر بحار داره مفصل، من یه تیکه که شاهدم عرض میکنم. و سأل ربه عن ذلك. آدم عرض خدا چی شده؟ چرا اینجا زمین صافه؟ چرا افتادم پام اینجور خون سیلان پیدا کرده ازش؟ و اوحى الله الیه یقتل فی هذه الارض ولدک الحسین صلوات الله ظلما و سال دمک موافقة لدمه.